درود به همه، خوش اومدیم به 15مین درس آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. بعضی مواقع در تدوین احتیاج دارید از ویدیو یه فریز فریم بسازید، یعنی یک پلان ثابت مثل همین چیزی که الان دیدید بسازید تا بتونید جلوه‌های مختلفی رو روی اون اعمال کنید. حالا بستگی به سلیقه خودتون داره که چه استفاده‌ای از پلان ثابت ببرید. با من ناصر فکور از استودیو اسپلیسر همراه باشید. اول از همه کلیپ رو مرور میکنیم تا اون فریمی که میخوایم ثابت بشه رو انتخاب کنیم. مثلا این بخش میتونید با استفاده از فلش چپ و راست با دقت بیشتری فریم رو انتخاب کنید. مثلا اینجا رو انتخاب میکنیم. حالا با رفتن به منوی ادیت و انتخاب اد فریز فریم میتونید این کار رو انجام بدید یا با استفاده از شورتکات آپشن F. با پلی کردن متوجه ثابت بودن فریم میشید. برای اینکه بخواید اندازه اون رو تغییر بدید میتونید با کلیک کردن روی این قسمت و درگ کردن موس اندازه اون رو تغییر بدید. بعضی مواقع احتمال داره در طول تدوین بخواید چندین فریز فریم یک اندازه داشته باشین. برای اینکه بتونید این کار رو انجام بدین به منوی پرفرنسز برید، روی ادیتینگ کلیک کنید و از بخش استیل ایمیج اندازه اون رو تغییر بدید. مثلا رو 3 ثانیه میذاریم. حالا دوباره یه فریز فریم دیگه میسازیم تا ببینیم تغییراتی که انجام دادیم اعمال شده یا نه. پلی هد رو در این قسمت قرار میدیم و از شورتکات آپشن F استفاده میکنیم. تایملاین رو زوم بک کنید. با توجه به تغییراتی که انجام دادیم اندازه فریز فریم جدید نسبت به قبلی بیشتر شده. این کار رو میتونید از داخل پنجره براوزر هم انجام بدید. یک کلیپی رو سلکت کنید و با چپ و راست کردن موس پلی هد اونجایی که میخواید ازش فریز فریم بگیرید قرار بدید. داخل تایملاین هم به همین صورت جایی که قرار فریز فریم کانکت بشه رو مشخص کنید و بعد با استفاده از شورتکات آپشن F این کار رو انجام بدید. حالا که روش ساخت فریز فریم رو یاد گرفتیم، بد نیست یه مونتاژ کوچیکی هم روی این ویدیو انجام بدیم. یه موسیقی براش انتخاب میکنیم. تا اینجا ادامهش میدیم تصویر رو با درگ کردن. حالا سرضرباش رو مثلا کات میزنیم. میتونیم پله پله مثلا تصویر رو زوم کنیم. این یه ادیت ساده با استفاده از فریز فریم. بریم سراغ پریمیر. اول از همه با حرکت دادن پلی هد و استفاده از شورتکات چپ و راست روی کیبورد فریمی که میخوایم فریز بشه رو انتخاب میکنیم. با راست کلیک کردن روی کلیپ و زدن اینسرت فریم هولد سگمنت یه فریز فریم ایجاد میکنیم. از جایی که پلی هد قرار داشت کات میشه و ادامه کلیپ به جلو هل داده میشه. حالا آندو کنید تا گزینه بعدی هم امتحان کنیم. دوباره روی کلیپ راست کلیک کنید و اد فریم هولد رو بزنید. می‌بینید از جایی که پلی هد قرار داشت کات میزنه و ادامه کلیپ فریز میشه. اینم زمانی به درد میخوره که شاید بخواید از اون لحظه‌ای که کلیپ کات شده تا انتهای اون یا تا انتهای سکانستون به صورت فریز باقی بمونه و شاید روی اون تیتراژی رو رول کنید. روش بعدی برای ایجاد فریز فریم استفاده از این آیکون هست. اگه اونو ندارید میتونید با کلیک کردن روی این علامت مثبت اونو درگ کنید و در این بخش رها کنید. حالا با حرکت دادن پلی هد یه فریم دیگر رو انتخاب کنید و این بار روی آیکون اکسپورت فریم کلیک کنید. این قسمت میتونید براش یه اسم انتخاب کنید، مثلا 201 و در این بخش فرمتشون مثلا JPEG باشه یا PNG یا هر فرمت دیگه ای. با کلیک کردن روی این قسمت هم میتونید آدرسی که قراره در اون ذخیره بشه رو انتخاب کنید و با فعال کردن این گزینه بعد از اینکه اوکی رو بزنید فریم ثابت شده به صورت اتومات از داخل هارد وارد پنجره پروژکت میشه و دوباره میتونید اونو از اینجا درگ کنید و جایی که پلی هد قرار داره اینسرت کنید. برای اینکه بتونید اندازه یا دیوریشن استیل ایمیج یا فریز فریمی که ساختین رو تغییر بدین از منوی پرفرنسز تایملاین رو انتخاب کنید و در بخش استیل ایمیج دیفالت دیوریشن اندازه اون رو تغییر بدین. مثلا الان بر اساس ثانیه است میتونید روی فریم قرار بدید و بعد عدد اون رو مثلا به 7 تغییر بدین.
از این لحظه به بعد تمام فریز فریم هایی که داخل نرم افزار میسازید یا استیل ایمیج هایی که از داخل هارد ایمپورت میکنید بر اساس این تایم وارد نرم افزار میشن و کلیپ های قبلیتون یعنی استیل ایمیج هایی که از قبل داشتین به همون اندازه قبلیشون باقی میمونن. این هم زمانی به درد میخوره که شاید بخواید در طول تدوین مشابه فاینال کات چندین فریز فریم به یه اندازه ثابت داشته باشین. خب بریم سراغ روش بعدی از طریق پنجره سورس. روی کلیپی دابل کلیک کنید، با استفاده از حرکت دادن پلی هد فریمی که میخواین فریز کنید و انتخاب کنید و دوباره روی آیکون اکسپورت فریم کلیک کنید یا از شورتکات شیفت ای استفاده کنید. دوباره همون مسیر رو بهتون میده، یه اسم براش انتخاب کنید، فرمت، آدرس و اوکی رو بزنید. فریم ساخته شده داخل پنجره پروژه ایمپورت میشه و دوباره میتونید با درگ کردن اونو وارد تایملاین کنید. مشابه فاینال کات بریم یه ادیت کوچیکی با استفاده از فریز فریم داخل پریمیر هم انجام بدیم. این هم از فریز فریم داخل پریمیر و فاینال کات. امیدوارم الان که میخواید کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید شما فریز نشید. اگه سوالی براتون پیش اومد برامون کامنت بذارید. برای حمایت ویدیوهای ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و اگه دوست داشتین از آموزش جدید مطلع بشین زنگوله رو بزنید.